با این خدا زندگی کن، ایمان بیار بهش، قبولش کن، باش معامله کن، باورش کن، بهش تکیه کن. ایشون اخلاقش اینجوریه، میبره تا مرز ناامیدی. بگو دارمت. با این خدا زندگی کن، با این خدا زندگی کن، با این خدا زندگی کن، ایمان بیار بهش، ایمان بیار بهش. مشکل گره افتاد تو زندگیت، بگو خدا میدونم بلدی برطرفش کنی. نمیکنی، لبخند بزن، عمدن نمیکنی، تو بلد. قاطی نمیکنم، قاطی نکن، بلده، قاطی نکن، بلده. ما یه زمانی گفتیم آقا بچه ها رو میبرید اردو، اینقدر کلاس براشون نگذارید، آموزش ندید، با عمل تو اردو یاد بدید. گفتن با عمل چیکار کنیم؟ گفتم یه شب آش بدید تو اردو. گفتن خب آش زیاد میدیم شبا، مثلا سوپ آش. گفتم اون شب قاشق پخش نکنیم. آش قاشقا نرسیده بچه ها، یکی فوش میده، یکی تیکه میندازه، یکی میگه بابا اینا هم ارزه مدیریت نه، قاشق ندیوردم آخه سوپ میشه با دست خورد که. یکی هورت میکشه، یکی میره قاشق خودشو از تو کیف میاره، یکی قاشق خودشو میده به دیگری، یکی دیگران رو مسخره میکنه، میگه تو دیدی قاشق نیاوردی، من آوردم. همه خودشونو نشون میدن. نشون که دادن، بعد بگو قاشق اینجا پشت پرده بود، از اونایی که خوب برخورد کردن تشکر میکنیم، قاشق رو توضیح کن. همه سراشون رو نزن پایین. تمام کمبودای زندگی همینه، پشت پرده هست. الان تو چی میخوای؟ میخوای ازدواج کنی؟ هست پشت پرده. باور کن. پشت پرده هست. خونه میخوای؟ پشت پرده هست. وام میخوای؟ هست. نمیده، عمدن نمیده، میخواد عکس‌العمل تو رو ببینه. حالا داره خدا همینا رو داره اینا رو. چه اینجوری ناباورانه نگاه میکنی؟ تو اطلاعیه های بانک مرکزی و بانک مسکن میگرده، ببینه کجاست. میگم پشت پرده است. همه روزی های تو هست. نمیده، عمدن نمیده. بعد گفتم که یه شب که بچه ها اینجوری خجالت زده شدن، بعد شب دیگه مثلا بگو شام نیست اصلا امشب، میخندن میگن اشکال نداره. باور کن، میگن اشکال نداره. چقدر بابا شما رضایت رو در چهره اینا ببین. اینا ادب شدن، شرمندهشون کردن شب قبل. میگن شام نیست حالا بلند شید برید. میگن بله میریم اشکال نداره، یه شبم بیشم. بابا یه نقی بزن. میگن تا نق بزنی من اونور میاد، بعد آبرو حیثیتمون رفته است. آدم بشن تو اردو، اینجوری باشون برخورد کنی. خدا شده من نمیخوام تفریحی با شما حرف بزنم، میخوام بگیرید مطلبو. مثل امام زندگی کن. امام اینجوری زندگی میکرد، نه بی برنامه ها. اینا دلیل بر بی برنامه بودن انسان نمیشه. تو برنامه تو بریز، ولی کنارش اینقدر توکل. تمام کمبودای زندگی همینه، پشت پرده هست. عمدن نمیده، میخواد عکس‌العمل تو رو ببینه، میخواد عکس‌العمل تو